آس میلان تیم اول شهر میلان. تیمی که 18 سال قبل آخرین قهرمانی خودش توی UCL به دست آورد. و چند سال گذشته هم توی سری آ خوب نبوده. این تیم واقعاً به یکی نیاز داره که سابقه بازی تو میلان داشته باشه. پس کی بهتر از پائولو مالدینی افسانه‌ای؟ اما چون تو واقعیت این اتفاق نشدنیه بریم ببینم اگه توی مستر لیگ PS 2026 کینگ مالدینی بیاریم میلان چه اتفاقی میافته؟ پس از خرید نیمار جونیور میرسم سراغ فینال کاپ پیش فصل مقابل بایرن مونیخ. Everybody who has taken part deserves great credit for bringing the game to a new market. Turnout has been fantastic throughout the event, and it is certainly the case. Well, young kids are born. Why kill them all? Well, each team knows that they're still well below standard, and it's a question of which can find a way out. کردیم یا نکردیم؟ کردیم. خیلی خوب. اونا هم کردن ولی. جا؟ اونا هم کردن. 100% اونا هم کردن که ما باختیم. یا واقعا کسخورن یا خودشون زدن به کسخوری، ولی من فکر میکنم واقعا شیر به توپ کنه 26 نفر از خانواده واقعا تو پسر خوبی هستی. همیشه دلم میخواد یه پسری مثل تو داشته باشم. آجیرم تو کسر داره دهنه تو گاییدم. پائولو موفق به کسب پیروزی در فینال و اولین جام رو برای میلان به ارمغان آورد. بعد بازی مقابل بایرن متوجه شدم تیم واقعاً به یه وینگر راست سرعتی نیاز داره. کی بهتر از سانه؟ دهنشون سرویس. آره اینا رو که باید پاره پوله کنن. بله انشالله پاره.
سپس نیاز به یک دفاع راست داشتم که تو حملات کمک کنه. خیلی گشتم و بعد گزینه مناسب پیدا کردم. پس از دادن شماره 10 و کاپیتانی به نیمار میریم سراغ اولین بازی سری آ. Special time of the year where everyone starts as equals. Far back in the distance, memories of last season, positions and points tallies on the last day. That's all now irrelevant. It is all about the ultimate prize that lies a long way ahead. That buoyant feeling is here. New start, fresh hope. Get the season off to a flyer. The fans are believing. We survey Milan's famous Curva Sud, a truly great shrine to the beautiful game. So everybody starts on nothing. Our season is in the cross. Can't wait to see him pick the ball up and burst into life. He has some explosive movement. He can cross and shoot, of course, but I also really enjoy. احتیاجی هست باید بگم؟ چیره؟ که ما گنگستر بیمه جنگی بیمه؟ نه خودم میدونم. احسنت عبدالله احسنت. ولا يانكي تشاوبان وكيرما يان towards the final whistle, but they've work still to do. Rafael Leao, as he picks it out. A person who thinks all the time has nothing to do.
اولین بازی میلان در سری آ با نتیجه عالی 3-0 و درخش سانه و لیایو. Jim alongside me, as the fans make their way home, so must we. Good evening to you.